سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازار همالی. توی این ویدیو قراره که ادامه دوره آموزش سایت تریدینگ ویو رو داشته باشیم و اینکه منوهای بیشتری رو در خدمتتون باشیم. در ابتدای ویدیو میخوام بهتون یه مقدار گسترده تر در مورد با اینکه چجوری آپگرید کنید، چجوری اکانت بخرید برای خودتون صحبت بکنم. و خب اگر من روی این گزینه بزنم، ببینید اینجا ما انواع و اقسام مدل های اشتراکی رو داریم. یه نکته رو بهتون بگم در اینجا، اگر توی اینترنت و کانال های تلگرامی یا هر جای دیگه ای بهش برخورده باشید، میبینید که مثلا اکانت پریمیوم رو که برای یک ماه زده مثلا $49 بهتون میدم مثلا 100,000 تومان، 200,000 تومان یا 300,000 تومان. من خودم خیلی از این اکانت ها خریدم و از 50,000 تومان خریدم قبلا. الان دیگه خب دارم برای خودم 1 ساله. ببینید اینا چی کار میکنن. سایت تریدینگ ویو میاد 1 ماه به هر فردی رایگان میده، منتها آیدی کارت باید داشته باشه. به عنوان یک شهروند خارجی به جز حال ایرانی، به جز ایران و کشوری که باش کار میکنه، میاد انقدر مشتری مداره، میاد میگه که آقا شمایی که میخوای تهیه بکنی بیا احراز هویتتو انجام بده و 1 ماه من بهت فری میدم، اگر دوست نداشتی پولتو پس میدم. و ایرانی عزیز میان از این فرصت استفاده میکنن، با مدارک جلیب احراز هویت میکنن و اون اشتراکی به شما میفروشن در حالی که برای خودشون رایگانه. این نکته رو بهتون بگم در مورد این قضیه. و نکته دیگه ای که بهتون بگم، همین الان که داره این ویدیو رکورد میشه، شما خیلی راحت میتونید از خود سایت تریدینگ ویو بدون هیچ واسطه‌ای خرید بکنید و هیچ مشکلی براتون پیش نمیاد. و مدارکتون هم سعی بکنید مدارک خودتون باشه، هیچ نیازی به این نیستش که کاش اول ویدیو رو اینجوری شروع می‌کردم، چقدر شیکه. و نیازی نیستش که کار خاصی بکنید و عرضم به حضورتون که کار انجام حرکت خاصی رو انجام بدید. تفاوتش رو هم الان دیگه بعد از دیدن ویدیوهایی که قبلا رکورد شده میتونیم الان خیلی بیشتر و بهتر صحبت بکنیم. ببینید در اکانت های جلوتر، ببینید اینجا مثلا توی اکانت پریمیوم بهتون اجازه میده که 8 تا چارت باز بکنید. اونقدری برای یک تریدر چیز نیست، حساس نیستش که حتما باید این کارو بکنه. اگر بخواد مثلا 8 تا 4 تا انجام بده روی تریدینگ ویو، روی متا تریدر خیلی راحت 100 تا 4 تا میاره و تمام کارها رو اونجا انجام میده، هیچ فرقی نمیکنه. بس این نمیتونه برای یه نفر برای خریدن اکانت پریمیوم حیاتی باشه. اگر بخواد بخره، به خاطر این نمیخره حداقل، چون این گزینه میتونه خیلی راحت باز بشه. یا من میتونم خیلی راحت، ببینید خیلی راحت میتونم این اکانت هم بندازم اینجا، یه اکانت دیگه هم باز بکنم بندازم مثلا اینجا. خب الان 2 تا اکانت رایگان، جفتش هم من چارتشو دارم. الان اینم میتونم چارتشو بیارم. و من الان روی کامپیوترم یک نرم افزاری نصبه که اسمش، فکر میکنم اسمشو بذارید براتون بخونم، نه پاور تویز، یه همچین چیزی، پاور تویز، که خب یکی از گزینه‌های باحالی که داره، میتونید شما توی این برنامه صفحه نمایش خودتون رو تقسیم بندی بکنید. روی ویندوز 11 هم این آپشن هست و میتونید اینجا 6 تا 8 تا چارت بندازید و هیچ مشکلی نداره. خب این که خیلی راحته، کار ساده‌ایه و هیچ چیز خاصی نداره. اجازه بدید من این ذره اسکرول کنم، این ذره زومش اوت بشه، زوم اوت بشه. 25 تا ایندیکیتور میتونه بهتون اجازه بده. این شاید برای یه سری کسایی که ایندیکاتور کار میکنن خوب باشه، ولی یه چیزی من بهتون بگم، با کد نویسی خیلی ساده شما میتونید توی یک اکانت رایگان 50 تا چه میدونم چیز بندازید، اندیکاتور بندازید. چه جوری؟ اینجوریه که یه سری اندیکاتورها هستن یه دونن، ولی تو خود همون یه دونه اندیکاتور 40 تا اندیکاتور تعریف شده. این خیلی راحت با ترفند کد نویسی میتونه اتفاق بیفته. من که پول به اینجور چیزا نمیدم. من اگر بخوام روی چارتم 10 تا اندیکاتور باشه، باز میگم نمیام اینو بخرم، به خاطر اینکه خیلی راحت میتونم کدشو بنویسم و مثلا همزمان یک کد بنویسم که اندیکاتور ایچیموکو، سوپر ترند و نمیدونم مووینگ اوریج و یه 6 تا دیگه هم توش باشه و تازه میتونم یک
چیزم تعریف کنم برای خودم، یک طبیعی برای خودم تعریف کنم که باشه پس این برای من اونقدر چیز نیستش که بخوام حیاتی باشه که حتما من از این گزینه استفاده بکنم. گزینه بعدی اینجا دیگه چرا، ببین یه هیستوری بار داره که میگه من توی اکانت های رایگان خب کمه دیگه، میگه تا 25,000 تومان براتون هیستوری میارم که اگر مثلا دوباره بریم توی اکانت رایگان طلا رو زومت بکنیم ببینید بعد از یک تایمی به قبل ببینید اینجا دیگه بهتون نشون نمیده، میگه choice plan که میگه بیا پلنتو عوض کن، ببین نمیده بهتون تا 40,000 تا بیشتر اکانت نشون نمیده. این خیلی میتونه حساس باشه و باز هم من پول به پریمیوم به خاطر این امکانش هم نمیدم. چرا؟ چون خب متا تریدر رو دارم و متا تریدر تا هر چقدر که بخوام میتونم هیستوری دانلود کنم و برم به سمت عقب. و یه مقدارم دارم از تجربیات خب خودم هم بهتون میگم که حالا من اینجوریم، شاید برای یه نفر دیگه بگه که چقدر مثلا چیزی خب خیلی راحت میشه انجام داد دیگه. پرایس آلرت که تا 400 تا میتونید اینجا آلرت ست بکنید توی اکانت پریمیوم که اینجا هم باز من اونقدر برای من رحیمی جذاب نیست. باز چرا الان میگی دیگه، چون متا تریدر دارم و تو متا تریدر هم هر چقدر بخوام میتونم آلرت ست بکنم و نوتیفای ست بکنم. 400 تا تکنیکال آلرت داره که اینجا بهتون مثلا میگه و 400 تا واقعا نیازی نیست ست کردن آلرت مگر اینکه شما کمپانی و یک شرکت خاص باشید که حالا مثلا ما این کارو میکنیم که توی شرکت و دفتری که داریم برای اینکه روزانه یه سری فعالیت رو انجام میدیم میایم از خیلی کمترش استفاده میکنیم. 50 تا چارتس داره که خب باز هم این همون قسمتیه که گفتم بهتون اونقدر برای من ملاک نیست. والیوم پروفیتو که همشون دارن، نمیدونم کاستومایز تایم فریمشون همشون دارن. چجوریه شما میتونید تایم فریم خودتو تعریف کنی، بیای مثلا اینجا یه تایم فریم اضافه بکنی و مثلا تایم فریم خودتو بنویسی، مثلا فکر میکنم مثلا تایم فریم 5 ساعته نداریم، خب فکر میکنم و شما میتونید یه تایم فریم 5 ساعته مثلا اد بکنید که باز نگاه کنید توی اکانت رایگانش اجازه نمیده. این بذارید یه ذره میگم قوی تر صحبت بکنم، تا اینجا خیلی آبکی صحبت کردم. ببینید این قضیه که بتونید کاستومایز تایم فریم داشته باشید، یه نکته که وجود داره توی یه سری سبک‌ها، فرکتال ها و تایم فریم هایی که ما داریم موجود نیست توی دیفالت تریدینگ ویو و این میتونه دوچار باشه، یعنی دوچار مشکل بشه. یعنی چی؟ یعنی خیلی از تایم فریم هایی که توی سبک‌های معاملاتی تخصصی داره استفاده میشه اصلا تو چارت تریدینگ ویو وجود ندارد و انگار یه چیزی رو شما باید ببینی که اصلا نیست که ببینی. خب این خیلی میتونه کمک کننده باشه. شاید تمام چیزی که اینجا داره، اولین چیزی که به درد من میخوره که توی 3 تا اکانت دیگه هم هست، این کاستومایز تایم فریمه. این پس یه مقدار جذابیت برای من ایجاد کرد. البته که باز هم میگم اگر تریدر باشه توی اکانت رایگانش هم با باکس درست کردن، یعنی میتونه بیاد بگه که آقا من مثلا دارم میگم کندله، ببین تایم فریم 5 دقیقه است، مگر غیر از اینه که هر 3 تا کندل 5 دقیقه میشه یک کندل 15 دقیقه، 1 2 3 این شد یک کندل 15 دقیقه، 1 2 3 این شد یک کندل. باز هم من رحیمی گیلیم خودم رو اینجا از آب میکشم، البته کلوزش میفته اینجا دیگه. اوپن شما کندل اول رو وصل بکنید به کلوز کندل سوم، این میشه کندل تایم فریم 15 دقیقه. من اگر بخوام مثلا 20 دقیقه رو به دست بیارم کافیه که اینو بیارم اینجا، شادوش هم بلدم بکشم، اندیکاتورش هم هست. خب میایم کاستومایز رنج بار رو میگیم که خب همشون دارن میزان رنج کندل ها که به صورت دستی شما انجامش میدید. مولتیپلی واچ لیست رو دارید که خب داره، همشون دارن. بار ریپلی رو دارین که اگر بخواید شما بک تست بگید و خودتون رو ببرید زیر بار اینکه چقدر حرفه‌ای شدید که حتما باید این کار رو انجام بدید، توی اکانت رایگان این گزینش نبود دیگه، در تایم فریم های پایین نمیتونستید این کار رو انجام بدید. ولی که در اکانت اگر بخواید مثلا بک تست بگید این اشتراک براتون کافیه.
و اینجا اکسپورت زمانش رو میتونید بگیرید اگر بخواید از چارت اکسپورت و خروجی بگیرید داره، ولی اینجا نداره. و اینجا دیگه چیه؟ ایندیکیتور رنکو و این چارت های رنکو، نمیدونم پوینت اند فیگر رو، نمیدونم لاین بریک و اینا توی این اکانت نیست. توی این اکانت اگه بخواید رنکو کار بکنید که رنکو دیگه میدونید چیه، توی اینا هستش. و تایم فریم پرایس، بذارید ببینم چیز مهمی هستش که ببین اینجا مثلا سکند بار آلرت داره، یعنی شما میتونید در تایم فریم ثانیه‌ای آلرت ست بکنید. آلرت that don't speaks اون قدری چیز نیست، فقط اکانت پریمیوم به نظر من یکی از خوبیاش اینه که نوتیفای نمیفته رو چارتتون اگر بخواید تهیه بکنید و بک تستش. و اینجا داره بهتون میگه که اگر بخواید سالانش رو بخرید you save 120 یورو. یو سیوش رو میام انگلیسی میخونم، بعد 120 رو فارسی میخونم. 120 یورو سیو میکنید شما، خب برای اینکه اگر اشتراکی 1 ساله بخرید خب به نفع تردینگ ویو هستش و بهتون یه تخفیف خوب میده که خب میتونید صبر بکنید تو بلک فرایدی بخرید که خیلی بتونه ارزم به حضورتون که خیلی بتونه چیکار بکنه براتون با تخفیف بیشتر بخرید. این از این. و اینجا هم توضیحات کامل تری رو گفته. حالا اگر بخواید بخرید به چه صورت هست؟ خیلی راحت. خب یه سری پروفشنال هم داره که دارید میبینید که اینجا یه مقدار خیلی گزینه‌های بیشتری داره و هر کدوم رو بخواید در موردش بخونید. اینجا learn more about plans رو گفته که میتونید بشینید در مورد با تک تک چیزایی که گفته ساعت‌ها بشینید بخونید که چی مثلا اضافه یا کم شده. اینم ببندیم و بریم برای خرید اکانت. ببین اگر بخواید بخرید خیلی راحت پلنتون رو انتخاب میکنید، بای ناو رو میزنید و با کریپتوکارنسی خیلی راحت کار خودتون رو انجام میدید. این پایین گفته که پروفشنالش میخواید یا نان پروفشنالش رو میخواید که خب از گزینه بالا استفاده میکنیم. اینا رو هم پیشنهاد میکنم یک بار حداقل بخونید، بهتون میگه که باید چی کارا بکنید. و اگر پرداخت رو بزنیم اینجا میتونیم ماهانش رو بخریم، مانسلیش رو بخریم و اینجا میتونیم این 17% سیو میکنه که خب این یه فرقی با این داره که اگر من این رو انتخاب بکنم همین ماهانه است ولی تخفیف داره دیگه، که اینجا من نکست رو میزنم و خیلی راحت میتونم کار پرداخت خودم رو انجام بدم. و اجازه بدید که ببینیم که چه جوری ما میتونیم خرید خودمون رو انجام بدیم. چیز زیاد سختی نیست اینجا. حالا مثلا مشخصات پیمنت تو میخواد که کارت نیم نامبر میخواد که ما خب نداریم، باید کریپتوکارنسی پرداخت بکنیم. پس یک ببینید اینجا یه دونه پیپل داره، یه دونه کوین بیس داره که شما میتونید از کوین بیس پرداخت بکنید. بایستی کریپتوکارنسی هم داشته باشه. آها متوجه شدم چی شد. خب شما میرید توی سایت عزیز ایرانی کارت عزیز، احتمالش هستا عزیزان که شما مثلا بعد از 6-7 ماه یا 1 سال که عرضم به حضورتون که این ویدیو رو میبینید اصلا پرداخت با کریپتو آزاد شده باشه، ولی اگر بخواید بخرید میاد اینجا سایت ایرانی کارت یا سایت های سایت هایی که مشابه خیلی سایت های دیگه هم هستش که این کار براتون میکنه. میاد اینجا یه حساب کاربری میسازید. من حساب کاربری دارم و اینجا میاد لیست خدمات و خرید اکانت تریدینگ ویو. ببینید حتی اینجا مسترکارت فیزیکی بهتون میده، مجازی بهتون میده، مسترکارت امریکایی میده. خیلی از صرافی‌های ایرانی هم این امکانو گذاشته که بهتون میده. بعد با آیدی کارت خودتون میتونید حسابتون رو بخرید. اینجا میتونید گیفت کارت بخرید، گیفت کارت برای مثلا خرید گیم ایکس باکس یا حتی کارت آمازون یا هر چیز دیگه. پرداخت ارزی داره اینجا.
خدمات خیلی زیادی داره و بریم ببینیم اکانت تریدینگ ویو. اکانت تریدینگ ویوش باید همین جاها باشه که خرید کالا از سایت های خارجی، سایت های، بذارید ببینم اینجا باید یه مقدار بگردم تا پیدا بکنم. خرید اینترنتی، خرید باید بگردیم یک قسمتی یا باید لاگین بکنیم حداقل که اینجا خرید اکانت تریدینگ ویو رو به ما نشون بده که حتی کیف پول هم داره. بچه نگاه کنید کیف پول های سخت افزاری و نرم افزاری هم داره که میتونید شما اینجا خریداتون رو هم انجام بدید. پرداخت های بین المللی فکر میکنم این تو باید باشه. خب اجازه بدید من یک استاپ بزنم و برم توی حساب خودم لاگین بکنم و پیدا بکنم براتون این قسمتی که میخوام در موردش صحبت بکنم. خب من یه سرچ ساده کردم تریدینگ، حالا تریدینگ ویو اومده که اکانت تریالی یه ماهش رو میتونید بگیرید، 3 ماهه و اکانت های مختلف داره که برای سایت تریدینگ ویو میتونید خرید بکنید. اینجا خیلی راحت یوزرنیم شما رو با رمز عبور شما که مربوط به خود سایت تریدینگ ویو هست میگه. اینجا هزینه‌اش هم که گفت حالا 18 میلیون در حال حاضر محصول شما هستش و مبلغ و الی آخر خیلی راحت میتونید پرداخت خودتون رو انجام بدید و سایت تریدینگ ویو میاد با اون پیپلی که خودش داره براتون مستقیم خرید میکنه و حتی میتونید خودتون پیپل بخرید از اینجا و خودتون برید کارتون رو انجام بدید و میتونید مشاوره بگیرید. اینجا چت آنلاین داره و خیلی قشنگ میتونن راهنماییتون بکنن. سایت های دیگه هم وجود داره. اگر یه روزی نتونستید با ایرانی کارت بکنید که خب 5-6 سال من خودم دارم ازش استفاده میکنم، میتونید برید سراغ سایت های دیگه. من اینجا دیدم که حالا خرید اکانت پریمیوم تلگرام و خیلی خدمات دیگه هم دارن که خب به عنوان یک واسطه میان کارمزد از شما میگیرن و اشتراک شما رو میخرن. این از خرید اکانت تریدینگ ویو و خیلی راحت شما میتونید از این طریقی خدمتتون گفتم بیاید اکانت خودتون رو آپگرید بکنید و بخرید و بعد از اینکه اکانتتون تایمش هم تمام میشه میمونه براتون با تنظیماتی که داره و تغییر خاصی ایجاد نمیشه، ایسورش هم پاک نمیشه. بعد اگر دوست داشتید میتونید دوباره شارژش بکنید و الی آخر. این از خرید اکانت که در موردش دوست داشتم صحبت بکنم که در این ویدیو صحبت کردم که هم میتونید با مشخصات خودتون این کار بکنید، هم میتونید اینکه برید آمادش رو با مبلغ‌های پایین‌تر بخرید، ولی حواستون باشه که اگر ایمیل به نام یه نفر دیگه باشه تمام اطلاعات شما از بین میره. بریم توی منوش. من قرار بود که یه سری از منوهایی که توی قسمت هوم داریم در موردش صحبت بکنم که خب کمپانی‌هایی هستن که در مورد با سایت تریدینگ ویو دارن کار میکنن. اینجا لیست شدن فور بیزینس هستش که اگر شما بخواید در مورد با کارتون اینجا فعالیتی داشته باشید میتونید این لایت ها رو ببینید. خیلی از اینها رو خب من خودم هم نرفتم به خاطر اینکه هیچ موقع نیازم نشد. اگه بخواید اپلیکیشنش رو دانلود بکنید اینا هستش. جایی که احساس بکنم زیاد میتونه به کارتون بیاد حتما این کار میکنم. اینجا یه رنکینگی داره بروکر ها رو اومده در اساس سال مثلا 2020 یا 2021 2022 و 2023 اومده گفته که خب میتونه برای شناختن اینکه چه بروکرهایی توی اون سالها تونستن کار خودشون رو انجام بدن صحبت بشه و میتونید بیاد اینجا مطالب خوبی رو در مورد با مثلا اون بروکر، در مورد با لایسنس ها، در مورد با اینکه این بروکر مثلا چه ارزم به حضورتون که چند نفر یوزر داره و الان میخونم دیگه براتون. ببینید مثلا لوریجی که اینجا بروکر اوندا بهتون میده، ماکسیموم لوریج، حالا لوریج چی و چی کار میکنه اینا، خب اینا رو باید از قبل بدونید که یه لوریج پایینیه تقریبا. توی بروکرهای ایرانی ما تا لوریج 1000 هم داریم. دیپازیتش 0 مینیمم دیپازیتی که انجام میدید، ولی خب یه سری از بروکرها بهتون میگن که مثلا کمترین دیپازیتی که میتونید انجام بدید حداقل باید $20 رو بدید. خب این اطلاعات، این صفحه خیلی جالبه که شما بتونید مثلا سایت خود بروکر رو ببینید که چه سایتی هست، اسمش چی هست، لوگوش چی هست، شماره تماسش چی هست و لوکیشنش کجاست و
خب خیلی از بروکر لوکیشن نامعلومی دارن و مشخص نیست. در مورد با خود بروکر اگر بخواید مطالعه داشته باشید هست و کارمزدها رو داره بهتون میگه که مثلا روی یورو داره انقدر کارمزد میگیره، روی شاخص داو جونز 2 واحد یا 2 پیپ داره کارمزد میگیره، نزدکش انقدر، اسمپیش انقدر و روی طلا داره انقدر میگیره، روی اویل داره انقدر میگیره و در مورد بروکر میتونید یه اطلاعات خیلی خوبی رو بگیرید و تحلیلایی که خود بروکر و کارکنان خود بروکر بر شما اینجا گذاشتن که خب یکی از کارهایی که شما میتونید بکنید که استخدام بشید توی این بروکرها که 5مین بروکر از نظر رنکینگ هستش. خب این اطلاعات توی سایت تریدینگ ویو هم اومده که میتونید مثلا ببینید برای خودتون. مثلا اوندا توی 2023 بروکر آفته، خب بروکر سال 2023 شده و دوباره بروکرهای دیگه ای رو داریم که اینجا اوکیکس جزو بروکرهای خوبی بودش. حالا اینجا باز سایت ها و صرافی های هستش که به کریپتو بروکر آف اکسچنج 2023 مثلا بینگ ایکس شده. خب اینو من زیاد میتونم قبول نداشته باشم. حالا مثلا بریم یه کریپتویی هم نشون بدیم، اطلاعات عمومیه دیگه، چیز خاصی نداره. توی اوورویوش اومده در مورد با تحلیلش صحبت کرده که خود صرافی داده. باز میگم شما میتونید اینجا استخدام بشید. اگر یکی اینا رو باز بکنیم، نگاه بکنید چقدر مثلا اومده از اون ابزاری که گفتیم استفاده کرده و خب اینجا دارید میبینید دیگه. و اینجا ببینید چیز دیگه ای داره که اینا هم نظرات بودش، فالوور هایی که داره که اینا رو اومده فالو کرده. شما میتونید هم خودتون فالو بکنید، هم مسیج بدید به این افراد، ارتباط بگیرید. و 191 ایده داده، 102,000 تا تریدر داره و 13,000 نفر رو فالو کرده و این چیزا هم داره، این افتخارات ها هم داره که 2021 رو داره، 2022 رو داره و 23 رو داره که برای صرافی بینگ ایکس که خب چرا گفته بروکر نمیدونم. و این منار هم خب در مورد با بروکرها صحبت کردیم که اینجا هم میتونید دوباره یک اطلاعاتی از خود بروکرها بگیرید. اینجا بروکرهایی که برای کریپتو هستن رو داریم که خب میتونید learn more رو بزنید و در موردش مثلا در مورد با OKX بیشتر بخونید. اگر دوست داشته باشید اکانت باز بکنید، اینجا اوپن اکانت رو میزنید. اینجا در مورد با بازار فیوچرز، در مورد با CFDs، استاکس ها و آلبورکس رو میتونید بزنید و اطلاعات خوب. این منو جدیدیه به خاطر این هنوز کامل نشده، ولی دارم اینا رو هم بهتون میگم که چیزی نمونه، مثلا شما یک دید کلی از سایت تریدینگ ویو داشته باشه. قسمت نیوز اوورویوش رو بریم. احتمالا در مورد اخباری هستش که وجود داره، اینکه چه ارزی کی لیست میشه، چه سهامی بیشترین سود رو داشته، چه اتفاقی توی بازار افتاده و تمام اخبارها رو شما میتونید اینجا بخونید و در موردش اطلاعات داشته باشید. بیشتر به درد سایت هایی میخوره که اخبار نشر میدن، مثل سنتیمنت، مثل نمیدونم خیلی چیزا دیگه. مثلا اینجا در مورد با کریپتو اومده ایلان ماسک مثلا یه حرفی در مورد با دوج کوین زده، کلیک بکنن روش کامل تر میاد. یک خبری در مورد با ماژورهای بیت کوین اومده که اینجا میتونید بخونید که خب اینا مثلا این 10 دقیقه قبل اومده، این برای 1 ساعت قبله و خب خبرهایی که توی بازار هستن رو میتونید اینجا بخونید. کلا خودم به شخصه به هیچ عنوان چندین سال خوشبختانه نه اخبار داخل کشور نه اخبار بیرون کشور رو و هیچ علاقه به هیچ خبری ندارم، چون عقیده دارم اخبار میان و شما رو ذهنتون رو عرضم به حضورتون که به هم میریزن. اینجا هم اومده، من سالی که توی شرکت کار میکردم، توی شرکت قبلی 1 سالی من اونجا وظیفه اینو داشتم که بیام اخبار و ریت ها رو تحلیل بکنم و اون موقع خوبی که برای من داشت که اطلاعات خوبی تونستم پیدا بکنم.
در مورد با اخبار، خب اینجا در مورد با ین ژاپن هستش که اومده در موردش صحبت کرده. ین ژاپن یه نزول وحشتناکی توی هفته گذشته داشت که حالا مثلا میتونید به ریتش رو بخونید که چرا این اتفاق افتاد، که به خاطر بسته بودن بازار این اتفاق افتاد. اینجا میتونید شیر لینک رو بزنید که این اخبار توی صفحه‌ای که دوست دارید نمایش داده بشه. و خب منو خیلی زیادی داره دیگه، هر قسمتش رو که بخوایم بریم کلی حرف داره که ما میتونیم در مورد با خود مارکت ها، مارکت کریپتو، مارکت فارکس، مارکت ETFs و ایندکس ها و انواع مارکت ها خبرها رو داشته باشیم که اینجا خب برای ما آورده. در مورد با حالا آفریقا، آسیا یا اروپا یا آمریکا اخبار رو میتونیم داشته باشیم و در مورد با قسمت های دیگه آنالیز هایی که اتفاق افتاده و حالا اینجا احتمال تحلیل هایی هستش که مثلا در مورد با انواع چارت اتفاق افتاده. این قسمت نیوزه که میگم خیلی دیگه این ویدیو رو اصلا میتونستم ضبط نکنم و نخواستم چیزی بمونه. مارکت ها رو داریم که توی اوورویوش بریم نگاه بکنیم که مارکت S&P رو داریم، مارکت نزدک رو داریم که اینجا چارت ایریشو نشون داده، انواع شاخص های دلار، شاخص های بازار هستش. اینجا بازار استوکس رو داریم که اومده باز هم نشون داده، به نمای کلی داده. اینجا متا رو داریم که خب برای آقای ایلان ماسک هستش و اسمش رو تغییر داد، فیسبوک بود فکر میکنم که متا شد، که خب هر کدوم از این سهام ها رو میتونیم بزنیم روش و چارتش رو ببینیم. یک اوورویوی هستش که میتونیم قیمتش رو بدونیم و اینکه توی چه صرافی ها و تو چه بروکرهای لیست هستش و میتونیم در مورد با اینکه توی چه سالی اومده فاندد و اینکه خب وبسایتش رو داریم، سئوش رو داریم که برای آقای ایلان ماسک هستش و این اطلاعات خوبیه. حالا اگر یه روزی خواستید من چند در مورد با یک ارزی بشنید بخونید، تحقیق کنید، جای خوبیه که میتونید بیاد اینجا و در موردش مطالعه داشته باشید. این پایینم زده بود که توی سالهای مختلف چقدر تونسته کار بکنه. پس این هم اوورویوی که در مورد مارکت بود که حالا اینجا اومده هر کدومو شاخه بندی کرده که حالا بازار استرالیا رو داره، هنگ کنگ رو داره، چین رو، ژاپن رو، ایندیا و الی آخر رو داریم که هر کدوم بازار خودش رو داره. و اینجا در مورد با اسپارکا صحبت کرده که اومده شاخه بندی کرده دیگه. به نظرم میتونه جذاب باشه که شما مثلا بدونید توی بازار استاکس و سهام چه ارزایی رو داریم که حداقل یه دیدی داشته باشیم. ما اگر اینو بزنم میتونید ببینید مثلا سیال رو بزنیم، اینا هستن دیگه، اینا کلا توی اوورویو سهام ها هستن. خیلیشو شاید بشناسید، خیلیشو شاید نشناسید و میتونید مثلا برید در حد یه ذره مطالعه بکنید. مثلا نتفلیکس رو اینجا داریم دیگه، تی موبایل رو داریم که برای امریکا هستش دیگه. مثلا چی داریم که اینجا مشهور هستش، البته خیلیشو من رد کردم و میتونید بشید در موردشون یه ذره مطالعه بکنید که مارکت کپشون چقدره. در مورد با مارکت کپ توی دوره های قبل صحبت کردم که چجوری به دست میاد، در مورد با پرایسشون، قیمتشون، مقدار تغییراتشون، والیومشون و ریل والیومشون، پی به ایشون که یکی از شاخص های مهم فاندامنتال بازار هست. پی به ای نسبت پروفیت به مقدار زمانی هستش که البته بزنم اینجا بکنم بیاره بهتون نشون داده میشه. شاخص های مهم دیگه که اینجا نشون داده شده و آنالیز ریتینگ رو گفته که خب این رو اومده مثلا در موردش احتمالاً یه سری شاخصا داره که بهتون میگه که این چقدر بایه چقدر سله و خوبه که یه بار حداقل بیاید اینا رو ببینید. حداقل اگر یه اسم یه بازاری اومد شما یه دید کلی در موردش داشته باشید که مثلا در مورد کریپتو خب فکر میکنم شناخت دارید که اگر من مثلا روی کریپتو میدونید دیگه، حالا بیت کوین برای کریپتو و اینجور چیزا، ولی خب باز یه نگاهی داشته باشید بد نیست که پرفورمنسش چیه، ولیتیلیتیش هستش و ترانزکشن هاش چقدره
گینز اند لاساش چقدره و الی آخر که خب میتونید هر کدوم از اینها رو برید توی قسمتش و ببینید. مثلا تو تکنیکال میتونید برید ببینید که مثلا RSI چجوری هستش، MOMش یا CCI که یک اسیلاتور هست به چه صورت هست در حال حاضر برای بیت کوین. اسیلاتور استوک اسید رو داره بهتون نشون میده، مکتی رو نشون میده که خب دارید اینجا میتونید سیگنال های خوبی رو بگیرید. این استرونگ بای ها و سل ها رو بر اساس اینها میگیره و سنتیمنتش رو هم میتونید اینجا بگیرید. اطلاعات خیلی خوبی رو داره میده. خیلیاشو من حقیقتا دروغ چرا دارم برای اولین بار میبینم، چون هیچ موقع توی این چند سال نرفتم توی این منوها و نیازی هم نداشتم، ولی خب باحاله که خیلی اومده اطلاعات خوبی رو داده. مارکت کپ رو گفته که میتونید ترتیبش رو بذارید که مارکت کپ میشه تعداد ارز ضرب در قیمت لحظه که برای بیت کوین 21، البته تعداد ارزی که تو بازار هست 21 میلیون ارز برای بیت کوین هست، ولی خب تعداد ماین شدهاش 19 میلیون یا 20 میلیونه ضرب در پرایسش میشه مارکت کپش و الی آخر. و آدرس ها رو داره و خیلی توتال ADDR رو داره و خیلی اطلاعات دیگه که هر کدومش رو میتونید مطالعه بکنید و در موردش صحبت بکنید. و اجازه بدین که ببینید مثلا دیفای کوینز رو داره. ببین چقدر قشنگ اومده، مثلا حوزه دیفای رو براتون مثلا ارزش رو جدا کرده. یادتونه میخواستم یه ویدیو ضبط بکنم که ضبط میکنم برای اسکرینر. مثلا اینجا ارزهایی بهتون نشون میده که آل تایم های زدن، یه دونه بیشتر نیستش، که توی بستر سولانا هستش. خب اسمش هم پاپ کت، خب اسم ارزش، قیمتش رو میبینید و الی آخر. نمیدونم اونایی که توی 52 هفته گذشته سقف زدن رو نشون میده و اونایی که توی ساپلای هستن، نواحی ساپلای و لوست یعنی زیر ساپلای هستن و هایست بالای ساپلای هستن رو نشون میده و خب جذابه و خیلی هم میشه در موردش صحبت کرد، ولی برای یک ترای و یک دید کلی به نظر من بد نیست. توی اکونومی ها هم میتونید برید و اینها رو بخونید توی اقتصاد که GDP چیه و ایندکس GDP چجوری بالا پایین میشه. شاخص خیلی خیلی مهمی هستش که توی بازارهای مالی در موردش صحبت میشه که یکی از مهمترین شاخصهای اقتصادی هر کشور GDP هستش که تولید ناخالص داخلیش هست که ایران نیست دیگه. فکر نکنم ایران توش باشه، که اگر هم باشه خب اشتباهه که اینجا یونایتد استیت و ایالات امریکا از همه GDP بالاتری داره و کاملا هم منطقی هست که از سال 2012 این شاخص آورده تا بالا. البته این هم بهتون میگم که شاخص های بازار رو ما میتونیم تو سایت های خیلی بهتری داشته باشیم، ولی این هم جالبه. من این هم باز اولین باره که میبینم که مثلا اومده GDP ها رو که یکی از مهمترین شاخص های بازار رو هم اومده لستش رو گفته، هم اومده بعدیش رو گفته و هم اومده براتون مقایسه‌ای گذاشته. 32 دقیقه شد. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید باشه. اگر یک نکته هم توی این نیم ساعت گرفته باشید برای من کافیه. پرسود و پربرکت باشید.